با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه صیام، قرض دل باشد تراویح و قیام. ماه مهمانی است مهمانی خدا، شده ای دعوت به مهمانی بیا. بنشین بر سفره خانه خدا، نوش جان کن از مناجات و دعا. روز درمان است بر هر جسم و جان، می شود با روز جسمت پرتوان. هم شود با روز صبر تو زیاد، چون بیاری مستمندان را به یاد. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه صیام، قرض دل باشد تراویح و قیام. روزه داری حکم شرع و سنت است، جز رکن دین برای امت است. 11 ماه غرق بودی در گناه، فرصت است 1 ماه که برگردی به راه. 11 ماه غرق بودی در گناه، فرصت است 1 ماه که برگردی به راه. با طلوع عطر ماه رمضان شکر کن شکر خدای مهربان. ماه تسکین دل است ماه صیام، قرض دل باشد تراویح و قیام. قرض دل باشد تراویح و قیام.